با تقدیم سلام خسته نباشید. خوش آمدید عزیزان به برنامه آشپزی. امروز باز هم در خدمت شما هستیم. مثل همیشه غذای بسیار خوب، مزه‌دار و طعم‌دار ما در نظر میگیریم تا براتون آماده بسازیم که هم طعم داشته باشه، هم لذیذ باشه و همچنان قوی باشه و اقتصادی باشه. امروز هم نوبت ماهی است که ماهی داشی که امروز آماده می‌سازیم، همراه با کچالو، همراه با پیاز و همراه با هم موادهای داخل داش می‌بینیم تا آماده شه و یک طعم بسیار خوب و مزه خوب داره و قوی هم است. پس میریم مواد لازمش می‌بینیم و دوباره برمیگردیم. ماهی داشی، ماهی، روغن، پیاز، سیر، کچالو، نمک، مرچ تازه، مرچ سیاه، نوش پیاز، مصالح زعفرانی و پنیر. خب عزیزان، با شما هستیم. مواد لازم یادداشت گرفتید و این هم بود مواد لازم. و پیش از آماده ساختن هر غذا دوستایتان پاک صفحه همراه با صابون بشویید تا بتونید یک غذای خوب و مزه‌دار صحی را برای خود آماده بسازید. و اگر دستکش هم استفاده میکنید دلتان، یعنی 100% نیستن، ولی بعضی وقتا ما خوب باید استفاده کنیم. خب شروع میکنیم با آماده ساختنش. و پیش از آماده ساختن از این غذا ما ضرورت به ما قالبی داریم که داخل از این ما همین ماهی را آماده میسازیم. کلا نیست؟ ببینیم که گوشت چقدر است. خب نه کلان است، خودش هم میگیریم. این خورترک به اندازه است. خب این اینجا میگذارم. اول یک دانه تخته برش و یک دانه کارد اینا رو اینجا میگذارم. و از این کاغذ یا صافی آشپزخانه که پاک صفا باشه شما میتونید از اون هم استفاده کنید. دلا میسازیم. ماهی سفید آوردیم، همراه با ماهی سفید آماده میکنیم که بدون استخوان است. و این ماهی را همین رقم در قسمت میگذاریم طرف شپز دوباره تا خشکش کنیم، مکمل خشک شود. به خاطر از اینکه قسمت داخل از آب زیاد داره، وقت پخته کردن که پخته میشه آب از داخل کاسه رفته و یک رقم شوربادار میسازه غذا را، آبدار میشه. و می خاطر باید که خشک شود مکمل که هیچ آب داخلش نباشه. خب همین خم آماده شد. میگذاریم اینجا. خب ظرفی که ضرورت داریم به یک تراشک ضرورت داریم، میاریم اینجا. و روغن نباتی باشه یا روغن زیتون، هر کدامش که شما در خانه تیار داشتی. اول قسمت پایین قالب چرب میکنیم. بعدش پیاز، حالا ضرور نیست که تراشک، نازک نازک برش میکنیم در قسمت پایین قالب. خب همه زینا را همین شکل داخل قالب میگذاریم. دو دانه سیر، البته دو دانه سیر در قسمت پایین قالب و دو دانه در قسمت بالای قالب که هر دو طرف گوشت سیردار باشه، یعنی طعم سیر داشته باشه. هم بالای زینا اضافه میکنیم. خب این هم شد.
گوشتم به می اندازه برش میکنیم. و اینا را به می شکل داخل پانوسی که هست میچینیم تا خوبتر آماده شون. به این شکل باقی مونده‌اش هم برش میکنیم. همه از اینا را به این شکل برش میکنیم، داخل قالب میچینیم. بعدش نوبت دیگه آماده میرسه که بالاش یکی اضافه کنیم و تا وقتی که اینا را آماده میسازیم و اینا را به شکل خوب و درست داخلی قالب‌ها جابجا شود. ماهی است که بسیار خوب آماده میشه، استخوان هیچ نداره. شما میتونید که همیشه برای خود و برای اطفالتان از این ماهی آماده بسازید در خانه و بدون کدام تشویش نوش جان کنید. و چیز دیگه که ماهی رو میگن در زمستان خورده میشه، نه در تابستان هم میشه. ولی رقم اینه که داخل روغن انداخته این به اندازه پخته کنی بسوزانی که مکمل موادش از بین بره و فوایدی که داره اونایش هم از بین بره. باید به اندازه پخته شه. و ماهی سرشار از امگاسی است. امگاسی خیلی زیاد داره که صرف داخل چهارمغز و ماهی می باشه. یکی داخل دیگه چیزا می باشه خب من نمیفهم، ولی چهارمغز و ماهی رو میفهم که خیلی زیاد امگاسی داره. خب قسمت پایینش پیاز اضافه کردیم، قسمت بالا خود ماهی است. و حالا کچالو خب کچالو رو مسترشک میکشیم و من اندازه که ضرورت داریم که قسمت بالای ماهی را مکمل بسته کنه. کم است هنوزم باید دیگه مسترشک بکشیم و اندازه که ضرورت داریم. اول می اندازه رو ببینیم که بس میکنه، اگر نکرد باز دوگم. اینا رو هم همین رقم جابجا میکنیم، ببینیم که دیگه چه ضرورت داریم. مالا میشه که دیگه هم ضرورت داریم، کمی دیگه هم باید از تراشک بکشیم به خاطر از اینکه کم است. تا وقتی که ضرورت است باید از تراشک کشیده شد. بس شد، زیاد شد، زیاد هم شد. ببینی به می اندازه آمادهش میکنیم. یکم که دیگه که مانده ایرم همینجا جابجا میکنیم تا یک بندسو مکمل خوب آماده شد. خب این خوب آماده شد. به می اندازه وقتی آماده ساختیم
تیار میشه و از این قسمت بالای قالب رو پاک میکنیم. به خاطر از وقت داخل داشت کنیم قسمت های زی مکمل میسوزه. سر میزم پاک میکنیم به خاطر از اینکه سر میزم که کمی گدوت باشه باز ما آماده ساختن هر غذایی که باشه خوشایند نمی باشه. باید خوب پاک شوه و منظم باشه. این هم آماده شد و مسائلی که ضرورت داره برای فعلا به خاطر از اینکه ماهی و پیاز و کچالو رو ما میخوایم آماده بسازیم. فقط نمک اضافه میکنیم و مرچ سیاه کجاست؟ اینجاست. خب یک کمک مرچ سیاه اضافه میکنیم و حالا میگذاریمش داخل داش. میگذاریمش تا وقتی آماده شود. خب داخل داش وقتی رو گذاشتیم کچالو و پیاز و قسمت داخلش پخته میشه و میمانه تاپینگش، یعنی قسمت بالایزی که پنیر هم داره همراه با سبزی های سبز و بسیار مزه‌دار و طعمدار. خب یا مرچ و دلمه که یک کمی میخوایم همین رقم نازک برشش کنم. نارم همین رقم نازک برش میکنیم و ماهی که داخل داش است همراه با کچالو و پیاز اونا خوب جوش میخوره و خوب آماده میشه. نیمه مرچ سرخ میگیریم صرف به خاطر رنگش و یک کمی که مزیش هم زیاد کنه. همین رقم برش میکنیم و بس. و یک دانم ناش پیاز اگر داشتی اضافه کنیم، اگر بود، اگر نبود میتونی از پیاز استفاده کنیم. خب اینا آماده شدن، کمی مخلوطش میکنیم. من قسمت بگذارمش و نوبت عزیز که غذایی که داخل داش مانده بودیم میرم بیرون کنم. بسیار خوب آماده شده. قسمت پایینش هم پخته شده و این قسمت از این مکمل قاق شده. قسمت داخلش نرمک همراه با ماهی و شکل درست آماده شده. حالا همین سبزی که داریم همیشه به این شکل تقسیم میکنیم تا به 4 طرف از اینو داشته باشیم. کمی مساله اضافه میکنیم تا به شکل خوب و درست آماده شود و نمک در قسمت بالایش اضافه نکرده بودیم. گفتیم که باید که نمک در قسمت بالایش یعنی بالای سبزیات هم نمک داشته باشه. خب اینا همش آماده شد و چی موند؟ پنیر از تراشک بکشیم و بالایش اضافه کنیم و داخل داش بگذاریمش تا وقتی که آماده شود.
خب همین رقم آماده میشه. به این شکل پنیر را سرشک میکشیم و بعدش در قسمت بالایش اضافه میکنیم برای یک چند دقیقه که فقط پنیر آب شد در قسمت داخل از رفته داخل داشت میمونیم. بس غذا آماده میشه. یک غذا بسیار خوب مزه‌دار و شما میتونید بعضی وقتا بعضی مهمانی‌هایی که می داشته باشه برای خود آماده کنید که نمیشه ایره همین رقم چهار طرف تقسیم میکنیم یا ماب میشه، هیچ فرقی نداره. یک رقم آماده میشه. خب همین رقم آماده شد. میبینی بسیار ساده است. پنیر آب میشه با چهار طرف قالب رفته و سبزی رو بسته میکنه. فقط برای یک دقیقه دیگه داخل داش میمانم تا پنیر آب شود و کمک اگر خواستیم رنگش سرخ شود بهتر است. اگر خواستیم، اگر نه فقط میخوایم که آبش کنیم. فقط روش میکنیم. اگر بگذاریم میشه 5 دقیقه که سرد شه خیلی خوب میشه، ولی بازم یعنی برای خود به این اندازه‌ش برداریم و اینجا بگذاریم. این هم آماده شد و این هم قسمت داخلش که همه ترکاری همه سبزیاتش نرم شده و شکل بسیار خوب آماده شده و همچنان ماهی هم پخته شده، هم موادش به شکل درست و به شکل بسیار خوب آماده شده و هر چهار طرفش به شکل درست و خوب نرم هم شده. مزه بسیار خوبی داره. یک غذایی که بسیار خوب و مزه‌دار براتون آماده ساختیم. و اینجا یوتیوب چنل تلویزیون یک فراموش نکنید. در قسمت سرچ رفته اونجا نان و پیاز نوشته کرده و تمام برنامه آشپزی که در طول مقدار سالا داشتیم همیشه با وقت بسیار کم میتونید پیدا کرده و همون قصه مورد علاقتان پیدا کنید و در خود آمادهش کنید. این هم بود برنامه امروز. تا برنامه بعدی شما رو با خود انتخاب کنید. شاد و موفق و خوشحال و سربلند باشید. خداحافظ.